شبی چه شود نهاد دم جمع زدن حسابشون میکنیم. دوتا اون شخص دچار سکته میشه. ولی خب ماشین رو تعمیر کنیم چون اگزوزش متاسفانه خراب شده و نیاز به تعمیر داره و بعد از این کار میخوایم بریم یکی از صنایع دستی رو بهتون نشون بدیم که امیدوارم خوشتون اومد. بیاد نمیده جا دست رو در نکن عزیزم. دوست عزیزی گفته بود شخصیت اصلی کانال تو ماشینته، چون فکر کنم واقعا حق با ایشون بوده، چون این ماشین متاسفانه همیشه خراب شده و میشه، ولی خب دوستش دارم، ماشین خیلی خوب. فقط به خاطر تصادفی که کردم سنزای صدمه دیده و نیاز به تعمیر. یکی؟ سلام Kako kikini no me kuget tijin. Hasta takine. Salam salam. Dobro biš, pa ti greš? سلام آقای پوف. سلام خوبی سلام. چه خبر؟ حالت زای؟ یالا. خوبی؟ چاکرت. عزیزی قربونت. چه خبر؟ حالت زای؟ خوبی؟ قربونت عزیز. چاکرت. قربونت. حالا دفعه قبلی شما هم بیا زیر فیلم برداری کردم بی خیلی خششون من بی. والا. و حالا گم یه بار دم بیام مزاحم جناب عالی و بومو. عزیزم. قربونت عزیزم. وحش. خوبی؟ قربونت عزیزم.
سلام اینا خود درست شدی؟ بله. سرویس چای خوری سمای خود درباره کارت صحبت میکنی حالا؟ کارم کار قلمزنیه. یه کاری فقط مختص کشور ایرانه. قدمتی چند هزار ساله داره. داخل کاوشل باستانی که داخل مناطق باستانی ایران انجام بیه ظرفلی که پیاوینه که قلمزنیه. بعداً قدمت تا 4000 سال 5000 ساله میره. یعنی یه هنر باستانیه درسته؟ یعنی یه کار باستانیه. ریشه باستانی داره. از نیاکانی ما دست به دست بیده به صورت سینه به سینه. یه چیزی هم نیستی که مثلا نوشته بیده بود یا مثلا مثل موسیقی نوت برداری بیده بود. یه چیز سینه به سینه اومده تا رسیده ما. حالا به مرور زمان سری تغییرات هم کرده داخل هر سلسله، داخل هر دوره‌ای. الان داخل ایران هستن خیلی هنرمند زیادی هستن که قلمزنی واقعا در حد اعلی انجام میدن. یعنی در حد نیاکانمون حرفشون واقعا مثل استاد علمداری که امسال به رحمت خدا رو حالا پیجش هم می‌ذاریم داخل یوتیوبران هم نسیانه، ولی خیلی اساتید هستن که این کار انجام میدن. چند مرحله داره اینو؟ این کارمون چند تا زیر شاخه داره. یعنی برجسته، سیاه قلم، مشبک. خیلی مثلا این کار رو شکن مشبک. اینه این لبریت پلان کار دستن با قلم و تیز برو. اینی دارم این رو شکن سیاه قلم. خیلی سخت ها؟ یادگیریش چقدر طولی چشه؟ یادگیریش هم زیر شاخه داره. یعنی تمامی نداره. یعنی هر چقدر هم تو بره جلو بازم جاست یادگیری هسته. الان هی نقشی داری درسته؟ الان این نقش داره روم بده. همین نقش رو بخوام انجام بدم چقدر طولی چشه بخوام یادش بگیرم؟ این نقش هم که یاد بگیری حدوداً یه 3-4 ماه باید شاگردی. 3-4 ماه؟ بله. درآمدش داره؟ درآمدش یک کار درآمدش بر پایه توریست اکثرا. درست. یعنی داخل کشوری قبلا که رفت آمد توریست و گردشگر داخل کشور زیادی کار درآمد خوبی داشت. چون استقبالی کردن وقتی دیدن خیلی
ولی خب الان چون زیاد اقدامات توریست داخل کشور خیلی کم و بیه یه خورده کسایی که داخل شغلم من مزیقه هم از لحاظ حالا میشناختم بعضی هم این کار رو ویچ کردن به خاطر این خیلی دست کشن به این کار به خاطری که گم که در گروه گردش صنعت توریست و گردشگریه. حالا نیست اخه تو هم صادر کنی؟ خب ما هم اگه به قولی یه منبع یا یه به قولی پیج یا کسی بود که این کار معرفی کنه، چون این کار نیشناسن کسی، چون معرف نیست که بخواد این کار رو بقیه مردم دنیا نشون بده که همچین هنری است و همچین کاری انجامی بود صنایع دستی. ولی اگه بو صادر کردنش حالا بو صادر کرد. این پیج این استاجرام دوری حالا نشون برون و بیننده ال بیان حالا استاجرام. مستقیم و خود پیج اینستاگرام هم داریم بدیم. کسانی که هنر دوستن یا پسندن مشکل نداره پیج دنبال کنن، ما کارمون این داخل پیج اگه خواستن سفارش بدن دست تیپاکس یا پستشون ارسال کنن. دست در نکن. حالا بعدا پیج از اینستاگرام تلاسلش کنیم میفرست بشه. واسه هم ایشون صدات خیلی قشنگه. جانم صدات صدا مهم ایگون یا حالا نیخونی بی زحمت چشم تو بخونم هرچی دوست داری سنتی خیلی هرچی بخیر. چشم یک کمی از موسیقی سنتی ایرانی هم چیتونی خونیم البته بوش حالا عزیزم قربونت. به حریم خلوت خود شبی چه شود نهفته به خانیم، به کنار من بنشینی و به کنار خود بنشانیم. من اگر چه پیرم و ناتوان، تو مرا ز درگه خود نران، که گذشته در غمت ای جوان، همه روزگار جوانیم، که گذشته در غمت ای جوان، همه روزگار جوانیم. دست در نکنه خیلی قشنگ خوند. دمت گرم. خیلی ممنونم از اینو شاگرد نوری آخر تیمایی شاگردم داریم تای میرسن بعدش یه رنجه خمون سما اینو قیله لسیسه زنیم؟ که مس آسیب نبینه ها؟ مس ها چون اگه که به قولی غیر نبود یعنی یه همچین حالتیه اصلا درست بعدش فرو رفته یه پیدا کنه. ولی خب یکی پشتش بود پارچه کش خیلی باید
سلام عزیز، من رفع زحمت کنم عزیز. من شماره واتساپ هم زیرنویسی کنم داخل ویدیو اگر کسی خواست دست در نکنه. بخش مزاحمت هم بیرون شرمنده‌تم عزیز. بخش عزیز. خداحافظ. دوستان واقعا هنرمندان زیادی از طایفه حسین پور هستند که حالا مشغول کارهای هنری، کارهای خوانندگی و غیره هستند. ولی خب متاسفانه سایر افراد، سایر کانال‌های اشایری اسم حسین پور رو خدشه‌دار کردند و حسین پور رو به دروغگویی میشناسند، در حالی که واقعا این گونه نیست و تعداد زیادی از افراد هستند که از طایفه حسین پور بسیار هنرمند هستند، مثل همین سلمان که علاوه بر این که هنر قلمزنی انجام میده کار خوانندگی هم انجام میده. فقط من نمیدونم ماشینمو کجا پارک کردم. دیدمش، های دیدمش. اومدیم حالا داخل کافه میشجی و قهوه سفارش بدیم بخوریم. این چه گلایی که روبروی کافه بود حالا به خاطر سرما خوش شده بودن و دیگه از ریشه چندم چی. سلام آقای حسینی، خوبی حسین؟ یالله خوبی؟ خوبی عزیز؟ خوبی؟ قربونت ممنون، تشکر. آقای حسینی چشم داریم؟ کوچیک؟ ها شیشه بزرگ است. نوع کوچیک؟ ترسام خراب و بو یخسا چی نیسته؟ نقشه کشکی درست کنید. چشم بایم چشم آدمتون به چند تا نون بردارم. آیسا این چقدر بود عزیز؟ قربونت عزیزم، ممنون عزیزی، قربونت دم جمع عزیزم. حسابشون میکنیم بینه کو کارتا برمه بفهم آیسن. قربونت دم جمع عزیزی، قربونت یو 76 79 زی دست دادم بخش های سنیم خدا. به قول یکی از دوستان مسکو در یک شب ساخته نشده و حالا ما هم باید سعی داشت خودمون رو کنیم و آشپزی رو یاد بگیریم. نیبو ساقو هم ساقو شان نیبو. خب حالا چند نفر از دوستان هم میخوان بیان، خاطر همین باید مقدار زیادی درست کنم.
رفتیم سکون لیشون سیه چی؟ سی زای عزیز و زای بلسان چکن برم میکنم. حالا دوست میگوی اینوشون خوشمزه این اونو واقعا خوشمزه این یا نه؟ لیشتیمشون و هیچ منی ترانسفر اوپن آشپزی کنم چون کمر درد دارم کلیه در فشار واردی کنم درسته؟ حالا طبق مشورتی که به عمل آوردیم باید سرشون رو بزنیم و حالا اینون هم ورقی خورد کنیم. ولی خود دوباره شروع شد بجان هنگاتی دوباره هیچ خب گفته بعد از این چه ورق چردی روشون مقداری آب سرد بریز و بعدش هم یه خورده نمک اضافه کن تا اون زهر بادمجون بیاد بیرون و جداش. پیشرفت چرا نه؟ دوستش دارم من دیوانه من چه از همه زارونده شدم بازم فویه نار
اوکی. یه 5 دقیقه صبر کنید. خب با 5 دقیقه ما هم مثلا دقیقه اضافه کنیم. دوباره ما شروع شد. عکس بفرستم سیش. بیا چطوره؟ هی بیا در آی بیا میام همش بودی؟ اوی اطلافوبیزم اومد خب الان گذاشت کن خب واقعا بریستر مایتابه جا پویی خرابه ای خشک کشت اونم ریز مایتابه دونه دونه سرخش کن اوکی رسیدم خب بگو الان حالا نیمه سرخ کردیم ادامه خونه رو بگیم سرخم بید
اوه من اسمو به کو ببینم یه عکسش بفرستم سیش دوباره. روزگار با لحشوکنی ولی دقیقا نگه باسی لحشوکنی پس ما یه لیوان یردارم و با استفاده از لیوان خوبه؟ ظرفا همشه کسیب شد به صورت نجینی خوب شد یا نجینی پوست اضافه هیچی بدتر از پیاز نیست. نظام نظام بهتره شونش میشه این بیشتر پوشیستم اون نظر شد یه سیو یه به اضافه زیرو یه خورده زرچوبه یه خورده فلفل به اضافه یه خورده یا علی بس اضافه یه خورده مینمی داخل آشپزی نباید بترسی ولی ظرف‌ها بازم کم زدی قبول داری؟ ها؟
برای کاره فکر کنم باید چشم هم باید درست کنیم و باید بریزش داخل یه ظرف بیادم همه شبیه سنگا یه دیوان آب جوش یه دیوان آب جوش اوه زیارتونه اضافه میکنی بهش بادمجون ها رو اضافه زیاد بودن ها چشم برام اضافه میکنم
برای بو آخرش کسی بود بهتر از این بود هم استوریک با این اوورد چیزی میشه که تا خوش ورسیم خاموشش شد دوستان اون چپری دارم بریم خب فراموشگار اون دقیقا نیمش کنم ولی واقعا خوشمزه بس یه هر چیزی ما گسنه روغن در تابنده رو همیشه میخرمش دوتا اینه یه لحظه اینجور It's buoy. سلامی دوباره خدمت شما دوستان عزیز، امیدوارم تا این موقع اوقات خوشی رو سپری کرده باشین. خب سوالات بسیار زیادی درباره مهریه از من پرسیدین و موظف هستم که به این سوالات جواب بدم. ولی خب قبل از هر چیزی باید درباره آشپزی دیشب باهاتون حرف بزنم. این که حالا ماکارونی رو من ابتدا گذاشتم داخل آب سرد و یک نفر حالا به شوخی گفته بود اگر نحوه درست کردن ماکارونی رو یک نفر از ایتالیا ببینه اون شخص دچار سکته میشه. ولی خب به قول حالا یک دوست دیگه از روسیه چه گفته بود مسکو داخل یک شب ساخته نشده، یعنی به مرور من میتونم آشپزی رو یاد بگیرم. خب مهریه مبلغ یا مالی هستش که در زمان عقد ازدواج
به عنوان حق قانونی و شرعی زن تعیین میشه. مهریه در دین اسلام و سنت پیامبر تایید شده و در قوانین ایران نیز به عنوان یکی از حقوق زن در ازدواج ثبت میشه. حالا من اینجا یادداشت کردم که چیزی رو از قلم نندازم. مهریه میتواند شامل پول، طلا، زمین، ملک یا حتی تعهدات معنوی باشه. حالا علت پرداخت مهریه توسط شوهر رو الان بهتون میگم. 3 تا دلیل داره. یکی دلیل یا همون جنبه شرعی و دینی. مهریه در اسلام به عنوان هدیه‌ای از سوی مرد به زن در نظر گرفته میشه که نشان دهنده احترام به زن و جایگاه او در خانواده هستش. حالا جنبه قانونی چیه؟ در ایران مهریه به عنوان یک قرارداد مالی بین زوجین است که در صورت درخواست زن مرد موظف به پرداخت آن است. امنیت اقتصادی دلیل دیگریش هستش. مهریه به اون نوعی برای تأمین امنیت مالی زن در نظر گرفته میشه در شرایط سخت زندگی مانند طلاق. و این که مهریه از موقع عقد ازدواج میتونه زن درخواست مهریه کنه و به قول ما ایرانی ها یا اندل مطالبه هستش، یعنی هر موقع چه تقاضا کنه میتونه مهریه خودش رو از شوهرش دریافت کنه. حالا اگر شوهر توان در پرداخت مهریه رو به صورت کامل نداشته باشه و دادگاه این تشخیص رو بده به صورت قسطی، شوهر موظف هستش مهریه رو پرداخت کنه. حالا اگر نظر منو بخواین در مورد مهریه، من مهریه رو واقعا قبول ندارم، چون یک جور خرید و فروش حساب میشه و اون جایگاه واقعی زن رو زیر سوال میبره. یعنی من در مقابل مقداری پول تو رو خریداری میکنم و هر وقت که خواستم پول تو بهت میدم، چه واقعا حالا نظر شخصی من هستش، واقعا این کار بسیار ناپسندانه هستش. خیلی خب، حالا خوبی های خودش هم داره، این که در جامعه ایران وقتی یک زن طلاق میگیره در شرایط مالی بسیار بدی قرار میگیره و حالا من حالا تحقیق هم کردم که آیا تفاوت مهریه با سیستم های اروپایی چیه. ایران رو گفته مهریه یک تعهد مالی مشخص است که مرد از ابتدا موظف به پرداخت آن است، ولی در اروپا یا کشورهای خارجی تمرکز بر برابری حقوق و تقسیم عادلانه اموال در صورت طلاق هستش، که به نظر من حالا قوانین اروپایی خیلی بهتر هستش. حالا برسیم به سوالات شما. در ایران آیا طلاق یک طرفه وجود دارد؟ بله، طلاق یک طرفه هم وجود داره. دروغ در اسلام چگونه قضاوت می شود؟ آیا این یک گناه کوچک است؟ خیر، دروغ در دین اسلام یک گناه بسیار بزرگه و
دروغگو رو دشمن خدا میشناسن و در صورتی که مخصوصا در دادگاه دروغگویی یک فرد مشخص بشه اون رو مجازات میکنن. در کشور شما ازدواج‌های فامیلی رایج است. اگر خواهر و برادری رابطه‌ای نامناسبی داشته باشند و صاحب فرزند شود، آیا ارگان‌های دولتی با آن برخورد می‌کنند؟ دوست عزیز، درسته که در ایران حالا ازدواج‌های فامیلی رایج هستش، ولی ازدواج بین برادر و خواهر اصلاً و ابدا در ایران وجود نداره و همچین رابطه‌ای تا به حال شکل نگرفته که به واسطه این رابطه نوزادی متولد بشه. آیا زن میتواند با فرزندش در کوهستان در یک چادر زندگی کند؟ من که الان داخل شهر هستم و کنار بخاری نشستم، واقعا از سرمایه یخ زدم و واقعا عجیبه که یک زن داخل یک چادر توی کوهستان توی این سرمایه شدید بتونه دوام بیاره و زنده بمونه. ایران چه تحریم است و بانک‌های ایران همگی تحریم هستند و امکان فرستادن پول از خارج کشور به ایران وجود ندارد. پس این کانال‌های یوتیوبی چطوری درآمدزایی می‌کنند؟ حالا دو راه برای درآمدزایی وجود داره. راه اول اینکه بازدید ویدیوهات حالا بالا بره و به ازای هر 1000 بازدیدی از 2 الی 7 دلار یوتیوب بهت میده. و راه دوم این که بینندگان بتونن کمک مالی کنن که اینم از طریق ارزهای دیجیتال امکان پذیر هستش. دوستان، حالا داخل سایر مناطق کوهستانی و صعب العبور و دور افتاده موقع زایمان خانم ها تماسی که با اورژانس و بیمارستان گرفته میشه، بیمارستان موظف هستش هلیکوپتر بفرسته برای اون خانم تا سلامتی اون خانم و بچهش به خطر نیفته. چرا خانواده اگر کار و مسکنی نباشد چرا خانواده ایجاد میکنند و بچه های زیادی دارند؟ من به این سوال پاسخ دادم ولی خب دوباره بهش جواب میدم. حالا در منطقه های دور افتاده و اشاری هرچه تعداد فرزندان بیشتر باشه مسلما قدرتت هم بیشتر میشه و میتونی بهتر از حق خود دفاع کنی یا اینکه به دیگری ظلم کنی. به خاطر همین تعداد فرزندان زیاد هستش. شما فقط چای سیاه میخوردم، من ندیدم کسی چای سبز دم کنه. حق با شماست. حالا در این منطقه واقعا چای سبز مصرفی نداری، یعنی تعداد بسیار کمی از چای سبز استفاده میکنن. و اینکه من دیشب خواستم برم چای ترش بگیرم و چندین مغازه رو هم رفتم ولی خب متاسفانه چای ترش اصلا نداشتن و فقط همین چای سیاه ها رو داشتن. در روسیه هم درختان بلوط وجود دارد اما ما آنها را نمیخوریم. در گذشته وقتی که حالا امکانات کمی وجود داشت
و مواد غذایی کمی هم در دسترس بود. حالا مردم عشایر یا همون بهتر بگم مردم از طایفه لور از بلوط استفاده می‌کردن تا بتونن زنده بمونن. حتی این بلوط خوردن روی لورها مونده و به لورها میگن لور بلوط خور. آیا درگیری‌های قبیله‌ای که منجر به قتل می‌شود در مناطق شهری مانند تهران نیز رخ می‌دهد؟ درگیری خب در همه منطقه در هر شهری رخ میده، ولی درگیری‌های قبیله‌ای در شهرهای بزرگ اتفاق نمی‌افته. حالا یه سوالی پرسیدن که واقعا نمیدونم بهش جواب بدم یا ندم. چی ازت فیلم میگیره وقتی آشپزی میکنی؟ حالا من زنگ میزنم به رفیقم و میاد اینجا تا از من فیلم برداری کنه. میخوام بدانم چرا مردان ایرانی هیچ نفقه ای نمیدهند. حالا من درباره مهریه صحبت کردم و نفقه هم جزء وظایف مرد هستش، باید بپردازه. مثلا اگر یک خانم به هر دلیلی قهر کنه و از خونه بره بیرون، مرد موظف هستش نفقه اون مدت که خانم در داخل خونه زندگی نمی کرده رو پرداخت کنه. دختر و پسرها تا چند سال تحصیل میکنن؟ حدود 12 سال باید در مدرسه تحصیل کنن و بعد از اون 4 سال در دانشگاه مشغول به تحصیل میشن. آیا در خانه شما اینقدر سرد است شما حتی ژاکت خود را در نمی آورید؟ دوستان، من حالا مشکل کلیه دارم و واقعا وقتی هوا سرد میشه باید خودم رو گرم بپوشونم، حتی اگر داخل خونه باشم، چون واقعا درد کلیه عذاب آوره و نمیتونم تحملش کنم. آیا ایرانیان با ادیان دیگر مدارا میکنند؟ بله. حالا دین اسلام به ما دستور داده که با دیگر ادیان به خوبی رفتار کنیم و حتی در ایران چندین دین وجود داره، مخصوصا دین مسیحیت، که آزادانه میتونن رفتار کنن و حالا دین خودشون رو پرستش کنن. و اینکه درباره معلم‌ها سوال پرسیدیم که چرا از معلمان پولی دریافت نمی‌کنیم، با اینکه حالا بعضی موقع‌ها تو رو اذیت میکنه. همونطور که قبلا گفتم معلمی واقعا شغل کم درآمدی هستش و این که من بخوام از اونها پولی دریافت کنم وجدان خودم قبول دار نمیشه، چون من علاوه این که معلم هستم یک کانال یوتیوب دارم که میتونم از طریق کانال حالا یک درآمد جزئی داشته باشم و خودم تنها دارم زندگی میکنم و هزینه زیادی واقعا ندارم. شما معلم هستید یا آشپز؟ دوست عزیزمون تازه وارد کانال شده، پس بهتر خودمو
براش معرفی کنم. خب من عمران حسین پور هستم، 27 سال سن دارم، معلم اشاعری هستم و در مدرسه طلایی تدریس میکنم. حدود تقریبا 2 سالی هستش به خاطر مشکلاتی با خانواده از اونا فاصله گرفتم و الان خودم تنها دارم زندگی میکنم. چرا شما و تعدادی از همکاران مجرد خانه‌ای در روستا اجاره نمی کنید؟ راستش مردمان اون روستا که ما تدریس میکنیم اونجا زیاد نرمال نیستن و آدم های مهربون و خوشبرخوردی تا به الان نبودن. به خاطر همین ما این همه مسافت رو طی میکنیم تا حداقل شبو بتونیم راحت بخوابیم. حالا تعداد سوالات زیاد شده و قول میدم فردا به بقیه سوالات پاسخ بدم. امیدوارم که از تماشای این ویدیو لذت برده باشید. هر کجای جهان هستید، در هر کشوری زندگی میکنید، یک زندگی شاد، موفق، پیروز و پربرکتی داشته باشید. دوستتون دارم و خدا نگهدار.